تبریزی در کتاب احتجاج که معاویه و امثال او در طول تاریخ یکسره در پی توهین و جسارت به امیرالمؤمنین و خاندان اهل بیت بودند. روزی معاویه با همراهانش عتبه، ابی و غیره یه عده نشستن به معاویه گفتن چرا صدا نمیزنی حسن ابن علی رو که ما او رو شماتتش کنیم، مورد اذیتش کنیم و در جسارت به امیرالمؤمنین، توهین به امیرالمؤمنین ما جلسه داشته باشیم. گفت آقا با این نمیتونید در بیارید. اصرار کردن. فرستاد امام حسن مجتبی علیه السلام رو آوردن. این روایت رو در کتاب من احتجاج مرحوم تبریزی نگاه کنید، 4-5 صفحه روایت هست که شروع شد به گفتگو و مناظره. یه بخشش آیاتی است که الان و امروز توسط قاری عزیزمون جناب آقای پناهی عزیز تلاوت می‌شود. آیه 87 و آیه 88. یه عده از آدم‌ها پیدا میشن از مؤمنین حرام میکنن بر خودشون، سخت میگیرن بر خودشون، حتی بعضی از حلال‌ها رو. وقتی اونا شروع کردن به توهین و جسارت به شخصیت مقدس و وجود نازنین امیرالمؤمنین علیه السلام، امام مجتبی بلند شدن. امام مجتبی‌ای که متاسفانه توی این دور زمانه و سالهاست خیلی ازش استفاده می‌کنن که امام مجتبی امام صلح و دوستی است. دیدید با معاویه هم کنار اومد، دیدید با این هم آشتی کرد، با اون هم آشتی کرد. ببینید حضرت چگونه در مقابل معاویه و اعوان انصار رو بلند شدن، ایستادن، چگونه حرف زدن، شروع کردن با خطاب بسیار محکم و جدی. شما دارید از امیرالمؤمنین بد میگید، شروع کردن آیه خوندن تا رسیدن به این آیه. شما از امیرالمؤمنین بد میگید، از امیرالمؤمنینی که به خاطر عشق پایین جامعه، به خاطر همراهی با گرفتاران جامعه خیلی از حلالهای خدا رو بر خودش حرام کرد. امیرالمؤمنین تو عمرش بعضا فرمودن بله روایت داریم نون گندم نخورد. چرا؟ چون به همه نمیرسید. امیرالمؤمنین که اینجوری شهواتش را مدیریت میکرد، شما در رابطه با او بد میگید. این آیات رو خوندن.